بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزایی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. تعریف پروگرام فوتو ویور. اول خب پیش از اینکه تعریف شما کار کنیم سیکن پیشتر براتون گفتم که در ویندوزهای 7 و ویندوزهای قبل از ویندوز 7 همون برنامه رو به نام فوتو ویور برشان میگفتن، یعنی نمایشگر عکس معنا میداد. بعد در ویندوز 8 و در اوایل ویندوز 10 اینو برش ویندوز لگسی برشان میگن، ویندوز لگسی بخشن فوتوز لگسی. باز در ویندوزهای 11 به نام فوتوز خالی شده، فوتوز برش میگن. از لحاظ کارایی خب چیزای بسیار زیاد اضافه شده نسبت به یک آدم مقایسهش کنه، یعنی 6 7 برابرش. البته دیگه وظایف جدید اضافه شده نسبت به فوتو ویور و ویندوز 7. چون در ویندوز 7 فوتو ویور فقط صرف کار نمایشگر عکس انجام میداد، دیگه هیچ کدام کار اضافی انجام نمیداد. اما در این دو ورژن‌های دیگه که ما شما داریم در اینا بسیار کارهای اضافی داریم، اسلاید شوی عکس و کارهای بسیار زیادی در اونجا چی کردن اد کردن. خب از لحاظ نام گفتم قبلا به نام فوتو ویور یاد میشد، در ورژن‌های بعدی باز به نام فوتوز لگسی و فوتوز یاد میشه. این دو دانه ازی که در هر ویندوز قابل از است که اینستال شود، در ویندوز 11 و 12 دفعه است، در ویندوز 11 و ویندوز 10. اگر ما بخوایم هر دو تایش هم میتونیم اینستال کنیم، یعنی نیاز به این نیست که بگیم باز ما ویندوز ما که 11 شد باز ما مثلا از ایش استفاده بکنم. نه، هر دو تایش هم میتونید اینستال بکنید و از هر کدامش که راحت بودین، هر کدامش که مورد علاقتون بود استفاده بکنین. اما هیچ کس معلوم دار گپ است که امروز ویندوز 7 دیگه از بین رفت. خب حالا سر تعریفش هانی بود موضوع نامش. پس ما شما معمولا فعلا از این دو نام استفاده زیادتر میکنیم، اگر که ویندوز لگسی هم فعلا در کامپیوتر ما اینستال کردیم، اما در کلیات فوتوز استفاده میکنیم که در ویندوز 11 داریم. اما فوتو ویور چیزی است که مثلا از لحاظ عامیانه مردم براش هنوز فوتو ویور میگن، نمایشگر عکس میگن، یعنی بسیار کارهای اضافی هم معلوم میکنه غیر نمایشگر. خب باز مردم به همون نام یاد میکنن، مثل کامپیوتر ماشین حساب معنا میده، اما فعلا هیچ کدام کاری از کامپیوتر ماشین حساب واری نیست. بدها وظیفه اضافی فعلا در کامپیوتر اضافه شده و کارهای مختلف رو فعلا کامپیوتر انجام میده، اما نامشون کامپیوتر که ماند کامپیوتر ماند. از خاطر هنوز میره مردم به نام فوتو ویور یاد میکنن. خب حالا سر تعریفش گفته که فوتوز یا نمایشگر تصاویر عبارت از یکی از بخش‌های ویندوز میباشد که از آن برای ادیتینگ تصاویر، ساختن اسلاید شو، ساختن یک ویدیو پرزنتیشن از مجموعه تصاویر و کلیپ‌های ویدیویی کوچک با افزودن صدا بر روی آن، مشاهده کردن یا به نمایش گرفتن تصاویر مختلف کامپیوتر و آپلود کردن تصاویر و ویدیو در کلاود یا مایکروسافت وان درایو با مساحت 5 GB به صورت کاملا رایگان. درباره وان درایو قبلا براتون معلومات داده بودم که برای شما در اینترنت در فضای مجازی به اندازه 5 GB برای ما شما مساحت میده. هر زمانی که ما شما اکانت مایکروسافت بسازیم و داخل اکانت چیز وان درایو لاگین بکنیم، برای ما شما 5 GB کپاسیتی میده، میتونیم عکسای خود بعضی فایل خود رو آپلود بکنیم. مثلا در کامپیوترهای مک هست یا در آیفون هست به نام کلاود برش میگه، شما اونجا آپلود میکنیم، برای شما یک اسپیس میده در اینترنت. و گفته که خب به مساحت 5 GB به صورت کاملا رایگان از طریق مایکروسافت اکانت، یعنی داشتن مایکروسافت اکانت لازمی است استفاده میشه. در این قسمت نوت یک چیز دیگر اضافه کردیم که زیاد مردم همین موضوع ربط که به کامپیوتر شما فوتو ویور یک رقم نشون میده، در کامپیوتر من دیگه رقم نشون میده، در کامپیوتر یکی دیگه رقم نشون میده. کل دلیل به این بخش برمیگرده. سعی نشه که نمایشگر تصاویر توانایی 50% وظایف ذکر شده فوق را در حالت عادی، یعنی قبل از اپدیت کردن نمایشگر دارا می باشد. اما برای انجام تمام وظایف ذکر شده فوق نیاز به اپدیت کردن نمایشگر است. یعنی اگه ما شما رو اپدیت نکنیم کل از وظایفی که بلند من اینجا ذکر کردم مثل ادیتینگ عکس ها، ساختن اسلاید شو، ساختن ویدیو کلیپ و غیره و غیره کلش نمیتونه انجام بده. یک کار محدودی رو مربوط به نمایشگر تصویر انجام میده، اما کل از وظایفی که در تعریف گفتم باز نمیتونه انجام بده. سعی کنین در کلیات فوتو ویور یا برنامه فوتوز اینجا خیلی وظایف زیاد انجام میده، در حالی که در ویندوز 7 ما این رقم یک چیز داشتیم. یک چیز جدا داشتیم به نام فوتو ویور در ویندوز 7، یک چیز دیگه داشتیم به نام دیویدی میکر. این دو دانه جدا اردوشون کارشون فرق میکرد. یکیش نمایشگر عکس بود، دیگه از این برای ساختن اسلاید شو و بعضی کارهایی که مثلا ما میکردیم از عکس‌ها می‌خواستیم یک اسلاید شو بسازیم به شکل یک کلیپ یا درست بکنیم، کلیپ‌های کوچک درست بکنیم بعد اون رو در دیویدی رایت بکنیم، باز ما از دیویدی میکر استفاده می‌کردیم. یعنی دو برنامه کامل جدا بود، یکیش برای ساختن اسلاید شو استفاده می‌شد و یکیش هم به خاطر به نمایش گرفتن عکس‌ها. اما هر دو تاش بسیار محدود بود و بسیار ساده بود. در ویندوزهای بعدی چی کار کرد؟ هر دو تایش به هم مدغم ساخت، هر دو تایش به هم یک جای شدن، هر دویش در برنامه فوتو اد شد، یعنی فوتوز توانایی هر دوی از وظایف فعلا داره. سعی کنین در ویندوز 8 و در ویندوز 10 بر ما شما زمانی که فوتو ویور اینستال میکنین بای دیفالت فوتو ویور به این قواره باز میشه، این مثل که در کامپیوتر شما فعلا باز میشه. فوتو ویور فعلا دو مود داره، معمولا دو ویو داره، یعنی هر زمان که فوتو ویور باز میکنین یا شما در ویو میبینین یا در این ویو میبینین.
اینی مودش به نام فوتو ارگانایزر ان ادیتور مود برش میگه. زمانی که دایرکت بازش بکنین، یعنی سر عکس دبل کلیک نکنین، خود اپلیکیشن رو برین باز بکنین، در این مود به نام فوتو ارگانایزر یا ادیتور مود باز میشه. اما زمانی سر یک عکس دبل کلیک بکنین، در این مود دوم که به نام فوتو ویور و ادیتور مود گفته میشه، در این مود باز میشه. اردوش بخشای دو بخشی یک برنامه است، مثل یک دو سکه و مثل یک سکه ما شما داشته باشیم دو پهلو داشته باشه. یعنی اردوش در حقیقت یک سکه است که دو پهلو داره، یک برنامه است. فقط در این مود گفتم باشه ارگانایزر مود هست که در اینجا میتونید عکساتون ارگانایز بکنین، تنظیم ترتیبشون بکنین. اپدیت شدگیشه؟ نه، حالت غیر اپدیت شدگیش است، پیش از اپدیت شدن، مثل کامپیوتر خودت است. در ویندوز 8 میره نشان میداد. ویندوز رو نام اینستال کنین، حالت غیر اپدیت شدگیش می باشه. باز بعدا اگه اپدیتش کردین باز اپدیت میشه. پس بای دیفالت در ویندوز 8 و ویندوز 10 اینی حالتش می باشه. باز بعدا ادیت میشه. خب آپشناش باز تغییر میکنه شکل ظاهرش. سگان یکی از جمله وظایفی که اونجا براتون گفته بودم که خب اسلاید شو تا بالای کارهای انجام میداد، یکی از جمله وظایفش اینجا میاد خود سمبولش هم نشان میده. اینجا بر ما شما گفته که get all your memories in one place. باز تعریفش هم نوشته که مکمل از کل دیوایس هایی که مثلا تلفن باشه، کامera باشه، فلش باشه، کامپیوتر باشه، میتونید کل از دیتاتون رو در یک جای که هدفش از وان درایو است چی بکنین، سیو بکنین. یعنی یک از وظایفش هم بوده که در تعریف ما شما خواندیم. خب گفتیم در ویندوز 8 و ویندوز 10 اینی مود داره. فعلا در کامپیوتر شما که اینستال است همین مود داره که در این مود سکن فقط صرف اینجا یک تب برای کلکشن داره، یک تب به نام آلبوم داره، یک تب به نام فولدر داره. مثلا تبای دیگه که مثلا یکی از مهمترین تبایی که زیاد مردم دلیل که اپدیت میکنن مو است به نام ویدیو ادیتور. اینجا یک تب اینجا وجود نداره که مثلا بتونیم یک اسلاید شو یک سال درست کنیم یا بعضی کلیپ‌ها رو هم ادیت بکنیم. اون کاری که مربوط به دیویدی میکر ویندوز 7 که میشد گفتیم او رو باید اینجا اد بکنیم. پس در حالت استاندارد که ویندوز 10 رو اینستال کرده باشین، در ویندوز 8 ایره براتون نشان نمیده. خود در ویندوز 10 باز مایکروسافت چیکار کرده؟ این زمانی که اپدیت کرده برای شما اپدیت اویلیبل مونده، میتونید رو اپدیت بکنین. یک پرابلم است زمانی که شما اپدیت میکنین در خط برای شما سگن زمانی که اپدیتش میکنین، یعنی پیش از اینکه اسلاید براتون کار کنم اول سگن اسلاید دیگه ما شما اینجا یک چیز دیگه داریم. زمانی که شما رو اپدیت میکنین دایرکتلی به این ورژن اپدیت میشه. این ورژن ویندوز 11 است. یعنی هر زمانی که ما بریم اپدیت بکنیم بجای اینکه برای ما شما ورژن لیتست که مربوط به ویندوز 10 میشد با نام ویندوز با نام فوتوز لگسی برش میگه، بجای اینکه او رو بیاره دایرکتلی برای ما شما چی رو میاره؟ امو فوتو ویور رو میاره که مربوط به ویندوز 11 میشه. یعنی اگه ویندوز 11 مثال کنیم می هست که همونم تو اردوش دو مود داره، فقط آپشنش هم فرق میکنه. چیز دست پوینت بالا آمده و خب چیز کم زیاد شده، یعنی با این مود باز میشه. همون رقمی هم فوتو ارگانایزر ادیتور مود داره، فوتو ویور ادیتور مود داره. خب فقط قوارش به این سیستم باز میشه. یعنی اگه شما اپدیت کنین دایرکتلی برای شما ایره میاره. باز پالیز که براتون میاره یک آپشن دیگه هم باز براتون میده. دو آپشن دیگه باز براتون میگه که امکان داره شما با این ویو آشنا نباشین یا این ویو براتون خوشایند نباشه، براتون جالب نباشه. با شما چی کار کردن میتونین که برین این ویوش اینستال بکنین. یعنی او هست او رو که اپدیت کرد مثلا در جای قدیمی او میایه براتون. باز برای شما یک آپشن دیگه میتونه میگه خیبرین مثلا فوتوز قبلیه، فوتوز قبلی که در ویندوز 8 و ویندوز 10 با او بلد بدین چی کنین او رو هم دانلود بکنین، همزمان هر دو تاش باشه، میتونی از او قدیمیش استفاده بکنین. باز وقتی که ما شما این رو دانلود میکنیم یا این اینستال میکنیم در حقیقت اونم فوتوز است که پیشتر ما شما میبینید، فقط با اضافه این دکمه به نام یکی به نام تب به نام پیپل و تب به نام ویدیو هم دیش می داشته باشه. و یک کمک از لحاظ شکل ظاهر اینجا دکمه‌اش میبینید که یگان دکمه‌هاش با ویندوز 11 فرق داره. اینا دیدین پیشتر در پایان بود در ویندوز 11. حالا در ویندوز مثلا 10 یا 8 که ما شما داریم خب در 10 در کلی کار میکنه. این دکمه‌ها رو بر ما بالا آورده. پس یعنی زمانی که شما رو اپدیت میکنین اول ورژن ویندوز 11 اینستال میشه، باز همزمان به او شما میتونید که ورژن ویندوز 10 شه اما لگسی شه هم بتونین چک کنین دانلود بکنین. که برای شما زمانی که ما شما اپدیت میکنیم سگن باز اپدیت شما رو دانلود میتونین. پیش از اپدیت اگه کسی بگه که مثلا من میخوایم که فقط این فوتو ویور که دارم فقط صرف یک اینی رد کنم او کار نمیشه. اگه ما بخوایم تنها رد کنیم او کار نمیشه. اول باید مور اپدیت کنیم به ورژن 11 تبدیل کنیم، بازی رو در ادامهش چی کنیم دانلود بکنیم. اپدیت کردنش آسان است. شما اگر خود خواستین از خودتون از ویندوز 10 اپدیت بکنین زمانی که داخل چیز شوین اینی قسمت مایکروسافت استور اگر بیاین یعنی سگن اگر نشته کنین فوتوز خب فوتوز براتون میاره، چون فوتوز آلردی اینستال است از شما. برای شما میگه که فوتوزتون چی کنین اپدیت کنین و عکس اپدیت شدهش هم نشان میده. براتون اینجا در دیسکریپشن معلومات هم میده که مربوط به ویندوز 11 میشه و اگر شما دانلود بکنید به این شیپ تیپ قواره چی میشه اپدیت میشه فوتوز شما یا مایکروسافت فوتوز. هم از اینجا میتونید کار انجام بدین. همین قسمت سعی کنین زمانی که شما در چیز میرین، زمانی که در اپ استور میرین این قسمت اگه ما شما کلیک میکنیم ما شما رو در قسمت به نام اپدیت این دانلودز میاره. در اینجا کل اپلیکیشن هایتون مثل که در موبایل ما کار میکنیم مکمل اپلیکیشن هایی که قرار است دانلود بکنین مثل اسکرین ریکاردر این برای ما شما پیشنهاد میکنه که باید ما دانلود بکنم.
و واتساپ و بعضی چیزای دیگه که دارم گفت اپدیت بکنین. در اون جمله سعی کنین مایکروسافت فوتوز هم شامل بوده، به خاطر که سابقه است از خود تا می کارا میکنه که اینترنت داشته باشی. بعد سر دکمه اپدیت کلیک میکنی. از خاطر در کامپیوتر ما وقتی که ما میایم اینجا دو دانه اینستال داریم. ببین هم فوتوز داریم هم فوتوز لگسی داریم. فوتوز که از خوبه بود که ما از قبلا بود دور اپدیت هم کردیم با اون شیبی تیپی که مثلا از ویندوز 11 هست، به دیزاین واز میشه مربوط به ویندوز 11 که ما گفتیم که این مودش به نام فوتو ارگانایزر این ادیتور مود برش میگه. درست فوتو ای ارگانایزر مودش هست و اگه سر یک عکس دایرکتلی دبل کلیک میکنیم، دایرکتلی کلیک میکنیم یا کلیک راست هم بکنیم اوپن برش بگویم، این مود دیگه هست به نام فوتو ویور این ارگانایزر مود. اما با فوتو لگسی که ما شما باز بکنیم فوتوز لگسی شکل ظاهرش باز این رقم است، همون رقم که در عکس برمون نشون که خیلی مشابه به فوتوز سابقه و ویندوز 8 و ویندوز 10 است. با جز فقط صرف اینی فوتوز و ویدیو ادیتور اد کرده دیگه مطابقی کلش هم آپشن سابقه ایش است که مود فوتو ارگانایزرش است. اگه بخوایم مود عکسش باز بکنیم یک عکس مثلا کلیک بکنیم اوپن ویت بیم اینجا برش بگیم فوتوز لگسی، این از اینجا میتونیم برش بگیم فوتوز لگسی، یعنی مطلب دا فوتو ویور فوتوز لگسی بر ما رو باز کنه. ببینیم مثلا این ویور فوتوز لگسی هست، ویور فوتوز ساده ویندوز 11 هست. در اینجا میبینید قسمت بالا مثلا اینجا چند تا دکمه ها داریم دیگه، اینی دکمه ها رو میبینید اینیا را از اصلا دیگه بالاست و اینجا این تکست استیتس باری داره و اصلا هم استیتس بار دیگه نداره. در اینجا فرقش بسیار محدود هست. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.